چرا اینطوری کرد؟ چون معصومه از قبل میشناساتش زیادی بهش رو داره. میبینم که این روزا خیلی وقت تلف میکنی. باید با مامان حرف بزنه. اون و احمد اشتباه فهمیدن. معصومه خانم خیلی منو تغییر کرد. اگه 4 کلاس بیشتر درس میخوندم الان عین فراز قاطی کله گنده ها بودم. آب میوه تا بخور. من نمیخوام برگردم ده. بفهم دیگه. من عاشق داستانای ترسناکم. این که نمیتونه واقعا قهرمان بشه. اینو من همینجا گذاشته بودم. از کجا رفته؟ بال نداره که پر بکشه بره. ادامه بده. هستینا رو تحقیق. فایلتون رو پیدا کردم.